زیباترین سلام دنیا طلوع خورشیده، اونو بدون غروبش تقدیمت میکنم. امیدوارم هر کجا و هر ساعت از شبانه روز که هستی حالی خوب و دلی پر امید داشته باشی، اتفاق بیفته برات هر آنچه که در تمنای به دست آوردنش هستی و خیرش برات نهفته است در اون ماجرا. آرزو دارم امروز پر باشه از خبرهای خوب و اتفاقهای بی‌نظیر. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای بشنویم پیام امروز رو تا بدونیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون امروز داره. درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد، نهال دشمنی برکن که رنج بیشمار آرد. چو مهمان خراباتی به عزت باش بارندان، که درد سرکشی جانا گرت مستی خمار آرد. شب صحبت غنیمت دان که بعد از روزگار ما، بسی گردش کند گردون بسی لیل و نهار آرد. عماری دار لیلی را که مهد ماه در حکم است، خدا را در دل اندازش که بر مجنون گذار آرد. بهار عمر خواه ای دل وگرنه این چمن هر سال، چون نسرین صد گل آرد بار و چون بلبل هزار آرد. خدا را چون دل ریشم قراری بست با زلفت، بفرما لعل نوشین را که زودش با قرار آرد. در این باغ از خدا خواهد دگر پیران سرحافظ، نشیند بر لب جویی و سروی در کنار آرد. خب بریم ببینیم که تفسیر این غزل چیه، چی تو دل خودش داره برامون. چیزی که تو همین ابتدای پیام امروز داره میگه خیلی متفکری، خیلی با استعدادی، پر انرژی و با محبتی، اما یه ایراد کوچولو داری که زودرنجی و روحیه حساسی داری و داره بهت این نصیحت رو میکنه که به خاطر مسائل کوچیک خودتو ناراحت نکن، دنیا ارزشش رو نداره و جزو اون دسته از افرادی هستی که هر اعتراضی رو توهین تلقی میکنی، هر اعتراضی رو توهین تلقی میکنه و این باعث میشه تو همون لحظه تو احساس کنی یکی داره به توهین میکنه، علیرغم این که شاید بتونی با چند ثانیه مکث کردن نظر خودتو بیان کنی، از خودت دفاع کنی و طرف مقابل رو مجاب کنی که داره اشتباه میکنه، ولی همین که تو احساس میکنی یکی داره به توهین میکنه که دیگه همه چی خراب میشه قربون شکلت. پس در نتیجه یکم مکث باید بکنی. داره میگه که یک معامله ای رو انجام دادی. قبلش اینو باید بگم که معامله رو ما توی تفسیرخوانی که زمانی که داریم انجام میدیم صرفا نیستش که شما رفته باشی جای یک سندی رو امضا کرده باشی، صرفا چیزی رو خریده باشی یا فروخته باشی. معامله میتونه یک عهد و پیمان باشه. معامله رو ما میتونیم حتی یک عهد و پیمان با خودمون داشته باشیم، به خودمون قول بدیم، با خودمون یک تصمیمی رو گرفته باشیم و داره میگه که یک کدورتی تو این معامله پیش اومده. میگه اشکال نداره، میتونی معامله رو فسخش کنی و اینو به تعویق بندازی. منفعتت در اینه که بخوای بابتش صبر کنی و درست تصمیم بگیری و اینو داره تذکر میده که اگر امکانش هست اینو به تعویق بنداز و بعداً تصمیم بگیر. دوستای خیلی خوبی داری که همیشه در همه حال هواتو دارن، خیلی هم دوستشون داری و وابسته هم هستی، اما سعی کن در کنار دوستات به خانوادت هم توجه کنی و ازشون غافل نشی. اگر جزو اون دسته از دوستانی بودی که نیت احساسی داشتی، باید بگم که شخصی تو زندگیته که بهش علاقه‌مندی
و دوست داری باهاش تشکیل زندگی بدی. به صراحت داره میگه که عجول نباش، صبر داشته باش تا مقدمات فراهم بشه. شناخت به شدت مهمه، وقت بذار بابتش، صبور باش. توی زندگیت هیچ وقت خجالتی نباش. خیلی کار سختی ها، ما یه جمله میگیم ولی پس پرده هزار داستانه. افراد خجالتی اعتماد به نفس پایینی دارن، به خاطر همین مدام نگرانن که دیگران در موردشون چه نظری بدن. اصلا بدتر این که حقشون خورده میشه، نمیتونن دفاع کنن. زمانی که خجالتی هستی یه ایراد دیگه هم پیش میاد. میدونی خیلی جاها گذشت میکنی، خیلی جاها رها میکنی، نه به خاطر اینکه از سر گذشت باشه، به خاطر اینکه خجالتی هستی و احساس میکنی نمیتونی حق تو بگیری. اون لحظه رها میکنی، ولی بعدن میشینی مثل خوره خودتو میخوری که چرا اینجوری شد، چرا اونجوری شد، چرا سرمو کلاه گذاشتن، چرا خدا اینجوری کرد، و میری تو قضاوت ها و میری تو کینه رنجش ها با خودت. پس اگر بتونی یه چند تا تکنیک ساده که الان میخوام بگم و برای رفع خجالتی بودن انجام بدی، شاید خیلی از مشکلات پیش نیاد. چجوری؟ مثلا توی جمع شروع کنی یواش یواش صحبت کردن، توی مکالمات گروهی شرکت کنی، با صدای بلند تمرین کنی صحبت کردن و توی تنهایی با خودت، با افراد جدید شروع کنی صحبت کردن. اینا تکنیکایی که حالا نمیخوایم راجبش خیلی بپردازیم، همین چند تایی که حالا مد نظرم بود الان خواستم بگم، ولی سعی کن این نقصو بتونی بذاری کنار، چون یک دونه نقص نیست، همراهش پشت سرش مثل قطار 100 تا نقص دیگه فعال میشه. کار خیلی در پیشه، حتما این کارو وساطت کن و پیش قدم شو که به خوبی و خوشی این کار انجام بشه تا خدا هم ازت خوشنود باشه. سعی کنیم خودمون زمینه خوشبختی رو واسه خودمون فراهم کنیم، در واقع خودمون باعث خوشبختی خودمون بشیم، منتظر نباشیم که یکی دیگه از راه برسه و بخواد این کارو برامون انجام بده که جز منت و پشیمونی هیچ چیزی دیگه ای برامون نداره. و در پایان این که خوشی و ناخوشی روزگار رو بپذیر. ممکنه یه روز همه چی مطابق میلت باشه و دنیا به کامت، یه روز هم اوضاع نابسامان باشه و هیچ چیز مطابق میلت نباشه. پس سعی کن با هر شرایطی خودتو وفق بدی و سازمان پذیر باشی. قربونت برم. و اینم بگم چیزی که من خودم آموختم توی زندگی، این که سرچشمه مشکلات ما موانع سر راهمون نیست. سرچشمه همه مشکلات فقط تردیدیه که نسبت به توانایی خودمون داریم. این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید. امیدوارم که همه چی باب میلتون باشه، البته با سعی و تلاش خودتون. پوینده باشین و پایدار.